در یک دهکده مرد خردمندی زندگی می کرد که اسب زیبایی داشت و همه مردم دهکده به او حسادت می کردند. روزی اسب فرار کرد و مردم دهکده گفتند چه بدشانسی بزرگی. مرد جواب داد بدشانسی، خوششانسی، چه کسی می داند. چند روز بعد اسب برگشت و چند اسب وحشی دیگر را هم با خود آورد. مردم دهکده گفتند چه خوششانسی بزرگی. مرد لبخند زد و گفت خوششانسی، بدشانسی، چه کسی می داند. مدتی بعد پسر مرد هنگام رام کردن یکی از اسبها از اسب افتاد و پایش شکست. مردم دهکده گفتند چه بدشانسی بزرگی. مرد همچنان آرام گفت بدشانسی، خوششانسی، چه کسی می داند. چند هفته بعد جنگی در گرفت و همه جوانان دهکده را به اجبار به جنگ بردند جز پسر مرد که پایش شکسته بود. مردم دهکده گفتند چه خوششانسی بزرگی. مرد باز گفت خوششانسی، بدشانسی، چه کسی می داند.